برنامه جهانی غذا می گوید که فقط می تواند از 1 میلیون گرسنه در افغانستان حمایت کند و 11 میلیون نیازمند دیگر به دلیل کمبود بودجه کمک های غذایی اضطراری دریافت نمی کنند. برنامه جهانی غذا با نشر گزارش نوشته که 1.4 میلیون مادر و کودک دیگر برای جلوگیری از سوء تغذیه غذای مغذی تخصصی دریافت نمی کنند، در حالی که نرخ سوء تغذیه همچنان بالاست. همچنان تصریح کرده که بحران آب و هوا چالش ها را برای جوامع در سراسر کشور تشدید می کند و شرایط آب و هوای نامنظم اکنون به یک امر عادی تبدیل شده است. این نهاد کمک کننده اضافه کرده است که به 617 میلیون دلار امریکایی نیاز دارد تا تمام برنامه‌های خود را تا دسامبر 2024 حفظ کند، از جمله غذای آماده برای زمستان آینده. از سوی هم دفتر هماهنگ کننده کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل متحد نیز گفته است که تقریباً 3 سال پس از تسلط طالبان 23.7 میلیون تن در افغانستان به کمک‌های بشردوستانه نیاز دارند. این نهاد افزوده است که پس از سلطه طالبان تحمیل سیاست‌های محدودتر توسط این گروه در مورد حقوق و آزادی‌های اساسی زنان و دختران مانع دسترسی آنان به کمک و خدمات شده است. این در حالی است که اوچا در 11 سرطان سال روان گفت که برای کمک به نیازمندان افغانستان در سال جاری میلادی با کمبود شدید بودجه روبرو است.